جک سالیوان مشاور امنیت ملی کاخ سفید با انتشار بیانیه‌ای گفت که تحریم‌های آتی آمریکا، برنامه موشکی و پهپادی ایران و نهادهای تولید کننده آن را که شامل سپاه پاسداران انقلاب اسلامی و وزارت دفاع ایران است، هدف قرار خواهد داد و پیش بینی کرد که متحدان و شرکای ایالات متحده به زودی تحریم‌های خود را اعلام کنند. در همین زمینه جنت یلن وزیر خزانه‌داری آمریکا در کنفرانس خبری پیش درآمد نشست سالانه مشترک صندوق بین‌المللی پول و بانک جهانی در واشنگتن تاکید کرد که دولت بایدن طی روزهای آینده تحریم‌های جدیدی را در واکنش به اقدامات بدخواهانه و بی‌ثبات کننده تهران از جمله حمله بی‌سابقه به اسرائیل اعمال خواهد کرد. خانم یلن همچنین از آنچه وی سرریزهای اقتصادی بالقوه جهانی ناشی از افزایش تنش‌ها در خاورمیانه عنوان کرد خبر داد. ما شاهد برخی از سرریزها بوده ایم، اما من آنها را گسترده توصیف نمی کنم. البته ما سخت کار می کنیم تا این درگیری را مهار و از گسترش آن به منطقه یا حتی جهان جلوگیری کنیم، اما سرریز آن اثرات منفی اقتصادی بر برخی از کشورهای خاورمیانه گذاشته است. همچنین در مورد تحریم‌ها، من کاملا انتظار دارم که در روزهای آینده اقدامات تحریمی بیشتری علیه ایران انجام دهیم. ما پیشاپیش از ابزارهای تحریمی خود صحبت نمی‌کنیم، اما همه گزینه‌ها را برای ایجاد اختلال مد نظر داریم. اعمال تحریم در زمینه تامین مالی تروریسم ایران همچنان روی میز است. جوزف بورل مسئول سیاست خارجه اتحادیه اروپا طی سخنرانی در بروکسل مقر این نهاد 27 کشوری گفت که عمده اعضای اتحادیه اروپا قویاً خواستار اعمال تحریم‌های قوی علیه مقامات و نهادهایی هستند که در این حملات نقش داشتند و بنابراین پیشنهادات خود را به دفتر من ارسال کردند. پیشنهادها این است که تحریم‌ها علیه تبادلات پهپادی موجود ایران و روسیه را گسترش دهیم و آن را در دو جهت گسترش دهیم، به طوری که شامل تحریم انواع تسلیحات ارسالی و دریافتی هم از موشک و پهپاد شود. اگرچه در حال حاضر به هیچ وجه شواهدی وجود ندارد که نشان دهد ایران موشک‌هایی برای حمله به اوکراین به روسیه داده است، اما بنا داریم تحریم‌های ما را در این عرصه نیز گسترش دهیم. یکی دیگر از پیشنهادها مربوط به اقدام‌های منطقه‌ای ایران است، یعنی اعمال تحریم در مورد تحویل تسلیحات از ایران به گروه‌های نیابتی‌اش در خاورمیانه. دیوید کامرون وزیر امور خارجه بریتانیا هم که هم‌اکنون در اسرائیل است می‌گوید برای کارایی تحریم‌ها علیه ایران که در پشت بسیاری از فعالیت‌های بدخواهانه در منطقه قرار دارد به یک جبهه متحد نیاز است. ما می خواهیم شاهد تحریم های هماهنگ علیه ایران باشیم. بریتانیا از بسیاری جهات در اعمال تحریم های جدید، تحریم علیه ده ها فرد در ایران، تحریم کامل سپاه پاسداران انقلاب اسلامی پیشتاز بوده است و من فکر می کنم می توانیم کارهای بیشتری انجام دهیم با نشان دادن اینکه ایران با حمایت از حماس، حزب الله و حوثی ها پشت بسیاری از فعالیت های بدخواهانه در خاورمیانه است. گروه هفت باید به ایران پیامی روشن و صریح دهد و امیدوارم در جلسه آینده این اتفاق بیفتد. آناندینا بربک وزیر امور خارجه آلمان که اونی در اسرائیل است درباره هشدارهایی که به وزیر امور خارجه ایران داده صحبت کرد. دقیقاً به همین دلیل است که من یک شنبه بار دیگر با همتای ایرانی صحبت کردم تا روشن کنم که ایران چه وضعیت خطرناکی را نه تنها در این منطقه بلکه برای کل جهان به وجود آورده است. ما آن را تحمل نخواهیم کرد. ما در همبستگی کامل با اسرائیل ایستاده ایم. به عنوان اتحادیه اروپا ما دوشنبه به صراحت اعلام کردیم که گام‌های بیشتری برداشته خواهد شد، زیرا این خطری برای همه ماست و همانطور که می‌دانید ما در سطح اروپا به تحریم‌ها پرداخته ایم و بدهی است یکی از موضوعات اصلی در نشست گروه هفت خواهد بود. نشست سه روزه وزرای خارجه گروه هفت در ایتالیا برگزار می‌شود و بحث در مورد تنش‌ها در خاورمیانه از جمله حمله ایران به اسرائیل در دستور کار قرار دارد. فرهاد پولادی، صدای آمریکا.